چه بحرانی ممکنه که شامل حال جمهوری اسلامی بشه؟ یک بحران کلمه ای پرتکرار بعد از سانحه هوایی رئیس جمهور در این شبکه‌ها. از بین رفتن ابراهیم رئیسی تا چه اندازه ممکنه که وضعیت حکومت رو بحرانی بکنه؟ این یک بحران سیاسی واقعاً جدی برای حکومت ایران خواهد بود. کارشناسای مورد نظر در استودیوهایی کیلومترها آن طرف مرزهای ایران برای این سوالها پاسخهای جور و جوری دارند، از تحلیل و پیشبینی تا تصمیم گیری برای سمت و سوی نگاه مردم. اما اینجا در خیابانهای ایران رسانه‌های بیگانه میگن ایران با بحران سیاسی مواجه میشه. نه، بی خود میکنن. اتفاق بدی نمیفته. 45 سال گذشته از این بحران ها مهمتر و عظیمتر پشت سر گذاشته انقلاب. برخی دلشان به یک پشتوانه گرم است. همه به عشق رهبرمون اومدیم. آقا که گفتن اختلالی ایجاد نمیشه، ما آقا گفتن نگران نیست. برخی هم از راه رفته و تاریخ انقلاب میگویند. ایران کم از این اتفاقا ندیده، یعنی اگر ما تاریخمون رو نگاه کنیم از این نمونه ها زیاد بسیار بوده. ما سردارمون رفت، رجایی رفت، با هنر رفت. صحبت از یک تابستان پرحادثه است، تابستان سال 60. یک سرش تیرماهی که آیت الله بهشتی و 72 نفر از چهره‌های سیاسی کشور به شهادت رسیدند. و یک سرش انفجار در دفتر نخست وزیری که به شهادت محمد علی رجایی دومین رئیس جمهور ایران و محمد جواد باهنر نخست وزیر وقت منجر شد. آن رجایی نور حق شد در ره قرآن شهید، جان فدا کرد باهنر شد در ره ایمان شهید. جنگ که شروع شد سال 59 فکر میکردن همین بحران اتفاق میفته. یک بنای ساده ما مثل شهید برونسی شد فرمانده ارشد جنگ. رفتن یک عزیز، یک شهید قدرت بیشتر به مردم، صلابت بیشتر میده، یک پارچگی ما رو بیشتر میکنه. چارچوب و ساختار این نظام به سمتی که باید بره داره پیش میره، تند و تند داره، اما هیچ وقت از حرکت باز نخواهیم ماند. میان آن پاسخها و این پاسخها روایت صفحه‌های تاریخ وزنه این طرف را سنگین می‌کند. تاریخ می‌گوید حق با مردم است. عاطفه گودینی، خبرگزاری صدا و سیما.